به نام خالق هستی. 7 اصل دستیابی به ثروت و کامیابی. فصل 4. اهداف. کاری کنید اهداف در راستای پیشبرد کارهایتان باشند. در کتاب مقدس گفته می شود بدون تصویر ذهنی از آینده نابود می شویم. واقعا درست است، اما می دانید برعکس آن نیز درست است. با تصور ذهنی از آینده می توانیم به شیوه های منحصر به فرد و بی سابقه‌ای دگرگون شویم. در فصل‌های پیشین به شما نشان دادم که چگونه اهداف خود را انتخاب کرده و برای رسیدن به آنها تلاش کنید. حالا شما یاد خواهید گرفت که چگونه اجازه دهید رویاها وجود شما را شکل دهند. اما باید بدانید وقتی اهدافی را که واقعا برای شما اهمیت دارند مشخص می کنید، شما به فردی متفاوت تبدیل می شوید. تقریبا تمام چیزهایی را که در طول روز انجام می دهید تحت تاثیر این اهداف قرار می گیرند و آنها هر کجا که می روید با شما خواهند بود. دست دادن شما، شیوه لباس پوشیدنتان، تون صدای شما، روش احساس کردنتان همگی به همراه اهدافتان تغییر می کند. این به این دلیل است که وقتی به اهدافتان اهمیت می دهید، هر کاری که شما انجام می دهید در راستای رسیدن به آنها است. اما برای اینکه اهداف واقعا شما را به حرکت درآورند و مسئولیت زندگی شما را بر عهده گیرند، این اهداف باید شایسته باشند. روزی از فردی پرسیدم برای این ماه چه هدفی داری؟ او گفت هدفم پول درآوردن با هر سختی است تا اینکه صورت حساب‌های لعنتی را پرداخت کنم. این هدف او بود. من نمیگویم که پرداخت صورت حساب نمیتواند یک هدف باشد. میتواند باشد، اما این یک هدف ضعیف است. من قطعاً آن را در فهرست الهام بخشترین انگیزه های زندگی قرار نمیدهم. شما صبح روز اول هفته از خواب بیدار نمیشوید که بگویید اوه پسر، اینم فرصتی دیگر برای تهیه پول کافی برای پرداخت این صورت حساب‌های لعنتی. برای اینکه اهداف شما را تغییر دهند باید آنها را بالا ببرید. آنها را به اندازه کافی بالا ببرید تا باعث رشد و کشش شما شوند. آنها را به اندازه کافی بالا ببرید تا تخیل شما را تحریک کند و باعث ایجاد انگیزه شما برای عمل شوند. اما همانطور که شما باید اهدافتان را به اندازه کافی بالا ببرید تا شما را نیز به همراه خود بالا ببرند، مراقب باشید آنها را بیش از حد بالا نبرید، چرا که جرأت خودتان را قبل از شروع از دست می دهید. مقصود حقیقی اهداف. اجازه بدهید یک تفکر جاذب را با شما در میان بگذارم. ارزش واقعی هدف گذاری در رسیدن به آنها نیست. به دست آوردن چیزهایی که می خواهید بی تردید دلیل فرعی است. دلیل اصلی هدف گذاری ملزم کردن شما برای تبدیل شدن به فردی است که برای رسیدن به آن نیاز دارید. اجازه بدهید توضیح بدهم. شما فکر می کنید بزرگترین ارزش در تبدیل شدن به یک میلیونر چیست؟ آن میلیون ها دلار است. من چنین فکر نمی کنم. نه بزرگترین ارزش در مهارت ها، دانش، نظم و انضباط و کیفیت رهبری است که شما با وجود آنها پیشرفت می کنید. این تجربه است که شما در برنامه ریزی و توسعه استراتژی ها کسب می کنید. این قدرت درونی شماست که شما را در داشتن شجاعت کافی، تعهد و قدرت برای جذب 1 میلیون دلار ترغیب می کند. 1 میلیون دلار را به کسی بدهید که نگرش 1 میلیونر را نداشته باشد و این شخص احتمالاً آن را از دست خواهد داد. اما تمام ثروت را از 1 میلیونر دور کنید و خواهید دید که در مدت زمان کوتاهی او دوباره ثروتمند خواهد شد. چرا؟
زیرا کسانی که در وضعیت میلیونر بودن هستند مهارت‌ها، دانش و تجربه را توسعه می‌دهند تا این فرایند را دوباره و دوباره تکرار کنند. همونطور که مشاهده می کنید وقتی کسی به یک میلیونر تبدیل می شود چیزی که دارد برای او کم اهمیت ترین است. مهمترین چیز این است که آنها تبدیل به چه کسی شده اند. در اینجا سوالی مطرح می شود که شما باید زمانی را صرف پاسخ به آن دهید. شما باید تبدیل به چه کسی شوید تا همه چیزی را که می خواهید به دست آورید. در واقع چرا بعضی از افکارتان را در دفتر یادداشت روزانه‌تان ننویسید؟ انواع مهارت‌های لازم برای توسعه و دانشی را که باید کسب کنید بنویسید. پاسخهای شما به این سوال اهداف جدیدی را برای توسعه شخصی به شما ارائه می کند. این قانون را به یاد داشته باشید. درآمد شما به ندرت از توسعه شخصیتان پیشی می گیرد. به همین دلیل است که همه ما باید خود را در معرض خود آزمایی قرار دهیم. من اغلب به زندگی خودم نگاه می کنم و می پرسم خب این چیزی است که می خواهم، اما آیا مایل هستم آن شخصی بشوم که باید باشم؟ اگر من بیش از حد تنبل هستم، اگر مایل نباشم که یاد بگیرم، بخوانم، مطالعه کنم و رشد کنم تا به آن شخصی تبدیل شوم که باید باشم، پس نمیتوانم انتظار داشته باشم به آن چیزی که میخواهم برسم. حالا زمانی که با یک انتخاب مواجه هستم باید تصمیم بگیرم که یا خودم را تغییر دهم یا خواسته هایم را. دستپاچه نشوید. هنگام هدف گذاری مخصوصاً برای اولین بار طبیعی است که دستپاچه شوید. توصیه من به شما این است که آرام باشید. اگر احساس می کنید برای به دست آوردن چیزی که می خواهید آماده نیستید، این را به یاد داشته باشید. توانایی شما هنگام رفع نیازهایتان بیشتر می شوند. این جادوی هدف گذاری است. هرچه بیشتر به اهداف خود بپردازید، فرصت‌های جدیدتر به شما عرضه خواهند شد و در هر کدام از این فرصت‌های جدید راه حل تازه‌ای برای حل مشکلات قبلی پیدا می‌کنید. پس بیایید و از شروع کردن نترسید. این سفر شما را به ماورای تخیل بی‌نظیرتان می‌برد. شخصیتی که من 25 سال پیش در زمان دیدار آقای شوف داشتم اکنون برایم غریبه‌ای بیش نیست. من مدت زیادی نیست که تغییر کردم، پس شما هم می توانید. اکثر مردم به خاطر شکست‌ها و ناراحتی‌های گذشته می‌ترسند که گامی به جلو بردارند. آنها بار سنگینی بر روحشان می‌گذارند، بارهایی که اگر از شانه‌هایشان برداشته نشود تا ابد بر آنها سنگینی خواهد نمود. دوست من و شما هیچ چیزی را نمی‌توانیم درباره گذشته انجام دهیم. گذشته تمام شده و دفن شده است. اما شما می توانید یک معامله بزرگ در مورد آینده خود انجام دهید. لازم نیست فردی باشید که دیروز بوده اید. شما می توانید تغییراتی را در زندگی خود ایجاد کنید. تغییرات کاملا شگفت‌آور در یک دوره نسبتاً کوتاه. شما می توانید تغییراتی را ایجاد کنید که حتی نمی توانید در حال حاضر آن را تصور کنید، اگر فقط به خودتان یک فرصت کوچک بدهید. توانایی‌های شما رشد خواهد کرد. پتانسیل و استعدادهایی در شما شکوفا می‌شوند که هرگز از وجودشان باخبر نبوده اید. با گذشت زمان شما شیفته اندوخته جدیدی می‌شوید که در ذهن خلاقتان ایجاد می‌شوند. خیلی زود می توانید چیزهایی را انجام دهید که انجام آنها در حال حاضر به نظر غیر ممکن است. شما قادر به کنترل چیزهایی خواهید بود که هرگز تصور نمی کردید که بتوانید آنها را انجام دهید. ذهن شما ایده های جدید و خلاق را به وجود می آورد. چرا اهداف بسیار قدرتمند هستند؟
اهداف چگونه میتوانند باعث شوند همه این اتفاقها رخ دهد؟ من پاسخ را نمیدانم. حدس میزنم این سوال در زیر مجموعه طبقه خاصی که آن را اسرار زندگی مینامم قرار دارد. تنها میتوانم بگویم که این اهداف واقعا تاثیرگذار هستند. خودتان آن را کشف کنید. به خودتان فرصت بدهید. به فردی تبدیل شوید که میتوانید. بخواهید. دستوری در کتاب مقدس است که تمام آنچه را که برای به دست آوردن آنچه که می‌خواهیم به ما می‌آموزد. این دستور این است: بخواه. همین. بپرس. از بین همه مهارت‌های مهم برای یادگیری اطمینان حاصل کنید که این ویژگی را دارید. خواستن به چه معناست؟ معنی آن خواستن برای آنچه که می‌خواهید است و قاعده کامل آن گیج کننده است، یعنی بخواه و پاسخ را دریافت کن. فکر می کنم بهتر است به این توجه کنیم: خواستن فرایند دریافت آن را آغاز می کند. خواستن مانند فشار دادن یک دکمه است که دستگاه باور نکردنی فکری و عاطفی را راه اندازی می کند. همانطور که قبلا گفتم نمیدانم چگونه یا چرا این فرایند کار می کند، اما میدانم که کار می کند. چیزهای زیادی وجود دارند که به خوبی و هماهنگ کار می کنند، چه ما مکانیسم آنها را بدانیم چه ندانیم. فقط میدانیم آنها کار می کنند. بعضی از مردم هرگز شروع نمی کنند، زیرا همیشه در حال مطالعه ریشه ها هستند. در عین حال دیگرانی هستند که علاوه بر چیدن میوه ریشه ها را نیز مطالعه می کنند. همه چیز بستگی دارد که شما چگونه شروع کنید. من توصیه می کنم از خواستن شروع کنید. دوم، دریافت. بخش دیگر این قاعده دشوار نیست. شما مجبور نیستید روی دریافت کار کنید. این یک فرایند خودکار است. بنابراین اگر دریافت سخت نیست، پس مشکل چیست؟ مشکل در نخواستن است. آن مرد میگوید: بله، من جایی کار میکنم که بعد از اتمام کار دیر وقت به منزل میرسم. باید چیزی برای خوردن داشته باشم. کمی تلویزیون تماشا کنم تا آرام شوم و به رخت خواب بروم. نمیتوانم تا نصف شب بیدار بمانم و بخواهم. و این شخص هنوز از عهده پرداخت صورت حسابهایش بر نیامده است. او یک کارگر خوب، سخت کوش و یک کارگر صادق است. اما شما باید بهتر از سخت کوش و صادق باشید و یا در غیر این صورت ورشکسته و خجالت زده خواهید شد. باید بهتر از یک کارگر خوب باشید. شما باید یک درخواست کننده خوب باشید. آن شخص میگوید: حالا متوجه شدم. من در طول این سالی که گذشت هر روز از خواب بیدار می شدم و سخت تلاش می کردم، اما در هیچ جایی از خانه لیستی از خواسته های من از زندگی وجود ندارد. شما چطور؟ لیست شما چگونه است؟ سوم، دریافت مانند یک اقیانوس است. مقدار زیادی از آن وجود دارد. موفقیت جیره‌بندی شده نیست. موفقیت یک طور نیست که وقتی نوبت شما فرا رسید قبلا همه آن را بخشیده باشند. نه. اگر این طور است، پس مشکل چیست؟ مشکل این است که اکثر مردم با یک قاشق چایخوری به سمت این اقیانوس فرصت می روند. می توانید تصور کنید یک قاشق چایخوری با توجه به اندازه اقیانوس؟ می توانم پیشنهاد کنم که با قاشق چایخوری خودتان چیز بزرگتری را پر از آب کنید. نظرتان در مورد یک سطل چیست؟ اول هوشمندانه درخواست کنید. کتاب مقدس ممکن است نگوید هوشمندانه بخواه، اما من شک ندارم که مقصود این است. بنابراین من نکنید. با من کردن چیزی نصیبتان نمی شود. رک باشید، صریح باشید. درخواست هوشمندانه شامل پاسخ
چه ارتفاعی، چه طولی، چه مقدار، چه زمانی، چه اندازه‌ای، چه مدلی و چه رنگی است. چیزی که می‌خواهید توصیف کنید، آن را تعریف کنید و به یاد داشته باشید اهداف به خوبی تعریف شده مانند آهنربا هستند. هرچه بهتر آنها را تعریف کنید، آنها کشش قوی تری خواهند داشت. دوم، با ایمان بپرسید. ایمان قسمت کودکانه ماجراست. این بدان معنی است که شما باور دارید آنچه را که می‌خواهید به دست می‌آورید. باور کنید همانطور که بچه‌ها باور دارند. بدون شک و تردید افراد بزرگسال باور کنید. می‌بینید بسیاری از ما بیش از حد دچار شک و تردید شده ایم. ما این ایمان و اعتماد به نفس بیگناه و کودکانه را از دست داده ایم. اجازه ندهید این شما را متوقف کند. به خودتان و به اهدافتان باور داشته باشید. هیجان زده باشید مثل یک کودک. شور و شوق کودکانه. هیچ چیز مثل آن مصری نیست. کودکان فکر می کنند که می توانند هر کاری را انجام دهند. آنها می خواهند در مورد همه چیز بدانند. شگفت انگیز است. آنها از اینکه شب به رخت خواب بروند متنفر هستند و نمی توانند منتظر بمانند تا صبح شود و از رخت خواب بیرون بیایند. کودکان می توانند 1000 سوال بپرسند و فقط دقیقاً زمانی که شما فکر می کنید آماده هستید تا سوالاتشان را پاسخ دهید، آنها 1000 سوال دیگر می پرسند. آنها شما را به سمت جلو سوق می دهند، اما البته کنجکاوی آنها واقعاً یک فضیلت است. هنگامی که شما حسن خلق و خوی کودکانه به شوق کنجکاویتان را تکرار می کنید، شما به یک درخواست کننده ماهر نزدیک می شوید. هدف گذاری و مدیریت زمان. مدیریت زمان یک موضوع محبوب امروزی است، اما کتاب‌ها، نوارها و سمینارها به عموم مردم ارائه می شوند. مردمی که مشتاق اطلاعات در مورد چگونگی استفاده بهینه از زمان هستند. شما چطور؟ آیا می خواهید یک مدیر بهتر در مدیریت زمان باشید؟ در این صورت شما باید این را درک کنید. اگر شما اهدافی نداشته باشید، غیر ممکن است که بتوانید زمان خود را مدیریت کنید. بهره‌وری در نتیجه اهداف به خوبی تعریف شده است. تخصیص زمان مهم نیست. اگر اهداف محکم نباشد و به وضوح در ذهن استقرار نیابد، این یکی از چندین دلایل اهمیت نوشتن اهداف بر روی کاغذ است. اولویت ها. یکی از مشکلات ما در دوران صنعتی شدن این واقعیت است که ما درک خود را از فصل ها را از دست داده ایم. برخلاف کشاورزی که اولویتش با فصل‌ها تغییر می‌کند، ما نسبت به ریتم طبیعی زندگی تأثیرناپذیرتر شده ایم. در نتیجه اولویت‌های ما از تعادل خارج شده اند. اجازه دهید منظورم را نشان دهم. برای یک کشاورز فصل بهار فعالترین زمان است. او باید ساعتها کار کند، قبل از طلوع خورشید شروع به کار کند و تا پاسی از شب آن را ادامه دهد. او باید تجهیزات خود را با ظرفیت کامل اجرا نگه دارد، زیرا فقط زمان کمی برای کاشت محصولات خود دارد. سپس زمستان می آید و فشار کاری او کمتر می شود. در اینجا درسی وجود دارد. یاد بگیرید از فصل‌های زندگی خود استفاده کنید. تصمیم بگیرید که چه وقت دانه بکارید و چه زمانی استراحت کنید. چه زمانی از مزایا بهره ببرید و چه زمانی اجازه دهید روند عادی ماجرا طی شود. آسان است که از ساعت 9 صبح تا 5 عصر کار کنیم و اولویت‌ها و چرخش زمان را فراموش کنیم. چشمهایتان را روی فصول باز کنید تا ارزش و مفهوم خود را از دست ندهید. عوامل جزئی و عوامل مهم.
بخش مهمی از تنظیم اولویت‌ها یادگیری چگونگی تفکیک عوامل جزئی از عوامل مهم زندگی است. در اینجا یک سوال خوب وجود دارد که هر زمان که تصمیم می‌گیرید می‌توانید از خودتان بپرسید. سوال این است: آیا این مسئله کوچکی است یا مسئله مهم؟ با این پرسش و با در ذهن داشتن همیشگی اهدافتان، شما خطر صرف زمان روی پروژه‌های کوچک را کاهش می‌دهید. مفهوم عوامل جزئی و عوامل مهم کاربرد دیگری نیز دارد. این مفاهیم همچنین میگویند زمان کمتر را در مورد چیزهای مهم صرف نکنید. آسان است که همه ارزش‌ها را با هم قاطی کنیم. والدین 3 ساعت را مشغول تماشای تلویزیون هستند و 10 دقیقه را صرف بازی با کودکان می‌کنند. بیشتر روز یک مدیر صرف پر کردن فرم‌ها می شود و زمان کمتری را صرف تشویق کارمندانش می کند. اینها افرادی هستند که حس شناخت کارهای مهم و غیر مهم را از دست داده اند. این مفهوم در مورد پول نیز صادق است. پول زیادی را صرف چیزهای جزئی نکنید و برعکس پول جزئی را در مورد چیزهای بزرگ صرف نکنید. بعضی افراد پول زیادی را خرج غذای بدن خود می کنند و همین افراد خرج بسیار کمی را برای روح خودشان می کنند. اگر شما پول خود را صرف خریدن آب نبات بکنید تا خرید کتاب و نوارهای انگیزشی، این کاری احمقانه است، مگر نه؟ بهترین استفاده از زمان و پول ارزش حداکثری قائل شدن برای آن است. به این کار سرمایه گذاری دقیق برای رسیدن حداکثر نتایج میگویند. تمرکز. هر ورزشکار حرفه‌ای میتواند به شما درباره بهای سنگین عدم تمرکز بگوید. فقط یک لحظه لغزش و عدم تمرکز باعث می شود آنها از شما جلو بزنند و شما مقام اول و پول زیادی را از دست می دهید. اجازه ندهید که این اتفاق برای شما بیفتد. بیشترین توجه را به همه چیزهایی که انجام دهید معطوف کنید. هنگام نوشتن نامه تمرکز کنید. اگر در تلاش برای حل مشکلی هستید، پس تمرکز کنید. اگر در حال انجام مکالمه‌ای هستید، تمرکز به طور طبیعی زمانی وجود دارد که اجازه دهید ذهن شما سرگردان شود. اما این کار در طول یک دوره زمانی انجام دهید که شما آن را برای انجام این کار کنار گذاشته اید و هنگامی که شما ذهنتان سرگردان است کار دیگری انجام ندهید. به کنار ساحل بروید، قدم بزنید یا به رانندگی در کوه‌ها بروید تا از فشارهای زندگی دور باشید. اجازه دهید که نسیم از طریق موهای شما بگذرد و ذهن شما به پرواز درآید. خیال پردازی کنید. این برای شما خوب است، اما آن را فقط در زمانی انجام دهید که شما آن را برای رویا پردازی تعیین کرده اید. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.